سلام دوستان، به کانال من خوش اومدین. تو این ویدیو قصد دارم که انواع سگمنت ماشینا رو بهتون معرفی کنم که شاید حالا خیلیا ندونن. اگه به ماشین علاقه دارید تا آخرین ویدیو رو نگاه کنید. مرسی ممنون. خب اول با ماشین سواری شروع میکنیم. ماشین سواری همین ماشینای عادی ان که تو خیابون میبینیم، مثل پراید و پژو، سمند و اینا. به ماشین سواری تو انگلیسی سدان گفته میشه، یعنی ماشین سدان یا همون سواری. ماشین سواری خب ارتفاع نه خیلی بلند و نه خیلی پایینی دارن، 4 تا در دارن و خب صندوق دارن و خب هممون میشناسیم دیگه ماشین سواری رو، نیاز به توضیح نیست. سگمنت بعدی ماشین های کوپه هستن. ماشین های کوپه ارتفاع کمتری دارن، 2 تا در دارن و دیگه 4 در نیستن و حالت اسپورت تری دارن واسه اینکه لذت رانندگی بیشتری داشته باشه. سگمنت بعدی ماشین های شاسی بلند یا همون SUV هستن. ماشین های شاسی بلند یا SUV خب نسبت به سدان ها و سواری ها ارتفاع خیلی بیشتری دارن و هیکل خیلی بزرگتری دارن، شاید از ارتفاع طول و عرض خیلی بیشتری دارن نسبت به سواری ها یا کوپه ها و اکثراً ماشین شاسی بلند 4 تا در دارن و صندوق عقبشون به صورت صاف هستش. اکثر شاسی بلند ها این شکلی هستن. سگمنت بعدی ماشین های هاتچبک هست. ماشین های هاتچبک ماشین هایی هستن که صندوق یعنی صندوق دارن ولی خیلی کوچیک‌تره و مثلا مثل 206 یا پراید هاتچبک صندوق ندارن. به این جور ماشین ها میگن ماشین های هاتچبک. سگمنت بعدی ماشین استیشن هستن. ماشین استیشن هم در واقع همین سواریه، فقط رو قسمت صندوقش مثل ماشین شاسی بلند یه قسمت اضافه ای داره. به این جور ماشین ها میگن ماشین استیشن. ماشین سوپر اسپورت یا سوپر کار ها همین در واقع ماشین کوپه هستن ولی خب قدرت بیشتری دارن، شاید ابعاد بزرگتری نسبت به ماشین کوپه داشته باشن ولی در واقع همون کوپه حساب میشن. و در نهایت خودروی کراس اوور که همون شاسی بلندهای کوچک شهری هستن. مرسی که تا اینجای ویدیو اومدین. ممنون. خدافظ.